این قسم نمیشه پدر. نه خیر. نه. تا که پیش خیری رفته حساب ای کارش پرسان نکنم آرام بودن نمیتونم. سبا به دفترش میرم. با چشمم دیده برم بگه که چه قسم انسان بد است. چطور تانست همراه اولاد خود ای کاره کنه؟ چطور تانست اولاد خودم مرده حساب کنه؟ ای گپا چی را تغییر دادا میتونه بچه؟ نمیفهم. شاید یه چیزی را. اما بدی هایش پیش رویش میارم.